بعد از شکست از دسته اردن در دور پیشین منتخب ما شانس از گروه برآمدن را کاملا از دست داد و بازی با پاکستان به یک بازی مقرری تبدیل یافت. اما به هر صورت امیدوار هستیم که امروز منتخب تاجیکستان به قول در را سخت خواهد پوشید و یک بازی را انجام کرد که در یاد مخلصان تا بازی دیگر باقی خواهد ماند و امیدوار هستیم که البته مخلصان زیاد برای دستگیری منتخب خواهند آمد. Сегодня большой праздник, мы идем болеть впервые вот с таким составом. Женский футбол, представители нашей девочки. Мы хотим наших мужчин, парней, ребят поддержать. Просто ждем красивую игру, содержательную. И поверьте, у нас идет как тренировка, теория, чтобы уже предварительно девочкам, уже заочно их, допустим, настроил на то, что посмотрите, какая будет самоотдача, и мы верим, что будет позитивная, хорошая, содержательная игра. واقعا امیدواری‌های ما بر هدر نرفت و مخلصان برای تماشای این بازی به ورزشگاه مرکزی شهر دوشنبه تشریف آوردند. چطوری که شاهد هستیم خیلی تاجیکستان پرقوت بودن خودش در چمپیونات آسیا معلوم کرد و اینچنین آخرین نتیجه اگر بازی را با یردن نظر کنیم خیلی کمی امکانات را استفاده بردن نتونستیم، خیلی رو افتاده نمیشه. بسیاری شخصان میگن که علاقه حساب معلوم است که تاجیکستان نمیتواند با دور دیگر گذرد، اما ما امروز برای وطن دستگیری کردن میایم اینجا. ما باید امروز هر یک مردم تاجیک باید دستی به دست بگیریم، وطن معرفی کنیم. اشتاری که خیر پیشوای ملت قید میکنن همیشه تاجیکستان به پیش. تاجیکستان 4-0 یا 5-0 تاجیکستان غلبه میکنن. ما میگیم که تاجیکستان رو بالش کنیم، گرچند که چمپیونات جهان در برآمده نتونن، که ما که مخلص که هستیم میایم امروز بالش میکنیم تاجیکستان. من از آزمایش دانگارا برای مخلصی منتخب تاجیکستان آمدم. امروز باور دارم که شیر بچه‌های ما حتما غلبه میکنند، حتی با حساب بزرگ 7-0 یا 8-0 غلبه میکنند. تاجیکستان به پیش. تاجیکستان به پیش. من باوری کامل دارم که این بازی در تاجیکستان با منتخب تیم پاکستان بازی میکند و باوری کامل دارم که از 5 گل زیادتر میزند و باوری دارم که تاجیکان میبرند. گرچند که تاجیکستان روی خط چمپیون جهان نگرفت، ما باوری کامل داریم که این بازی نغز میگذرونیم. منتخب تاجیکستان به پیش. باوری داریم از بچه‌های خودمون که یعنی غلبه میکنن تاجیکستان به پیش. من سید محمد برای بازی تاجیکستان آمدم. تاجیکستان به پیش. ما امروز برای دستگیری تیم منتخب آمدیم. البته از بچه‌ها انتظار بازی بهترین هستیم و گل‌های زده شما رو خرسند می‌گردونند و امیدواریم که یک بازی زیبا نشون بدهند تا ما مخلصان رو خیلی شاد می‌نماییم. ما oilaviy برای دستگیری تیم تاجیکستان آمدیم و باوری داریم که آنها غلبه میکنند. Таджикистан غلبه. Добрый день.
мы очень рады посетить сегодняшний матч и хотим сказать, что мы гордимся нашей страной, мы гордимся нашей командой. Дай Бог, чтобы наши ребята всегда выигрывали в любых обстоятельствах, держали всегда марку и шли только вперед. Таджикистан бапеш! Таджикистан бапеш! National anthem of Tajikistan. Inak Surudi Milli Jumhuri Tajikistan Sada Mediha. رسو ساعت 20 با وقت دوشنبه داور ایرانی ماد بنیادفرد صدای هشتک خود را بلند کرد. چنانچه انتظار می‌رفت منتخب تاجیکستان تشبث را به دست گرفته به هجوم گذاشت، اما در هجوم بچه‌ها مثل بازی با اردن انجام خوب نمی‌رسید. یا شاید مقام بازی انگیزه کلان نداشت که تا 30 دقیقه اول همگی ضربه احسان پنجشنبه و سیو عالی دروازه‌بان پاکستانی از حالت‌های دیدنی بود و بس. اما به هر صورت ما گل خود در این قسمت زدیم. شیروانی مباچویف در دقیقه 35 دیدار مؤلف گل شد. بطوبی و بعد داخل جریمه گاه امکانیت است برای رستم، ضربه و گل. شیروانی مباچویف با زدن گل دست می‌یابد و حساب اکنون در دقیقه 35 دیدار گشوده می‌شود. 1-0. مخلصانی تیم منتخب کشور حالا با تمام وجود دستگیری میکنند، بازیگران را و کف میکوبند به خاطر این گل. دیگر در این قسمت انقریب چیزی دیدنی نبود الا یک هجوم حریف و بازی خوبی دروازه‌بان ما رستم یتیموف. و حالا احسان پنجشنبه پرتاب میکند و داخل جریمه گاه ضربه نوبتی بود سر و داد ضربه زد اینجا و با همین قسم یکم این رقابت به پایان میرسد. دوستان بعد چند دیگر شروع میکنند. صدای هوشنگ داور بلند میشود و داور میشویم که موجود در قسم دوم بازی اندک رنگ دیگر گرفت و پاکستان در قبال قسم یکم کنترل توپ داشت و چند هجوم خوفناک را در نزد جریمه‌گاه ما سازمان داد. شاید بچه‌های ما احساس کردند که حریف قصد برابر کردن حساب را دارد که تهاجم را سر دروازه یوسف فتح افزودند. در یکی از چنین هجوم‌ها توپ را محافظان پاکستانی از جریمه‌گاه خود بیرون کردند، اما منوچهر سفرов آن را با یک ضربه آبدار وارد دروازه کرد. ضربه نوبتی و بعد داخل جریمه‌گاه پاکستان فرصت برای زدن ضربه احسان ضربه و گل. من فکر کردم این احسان است اما گمان میکنم که منوچهر سفرov بود. با گذشت 5 دقیقه وحدت حنانوف در چنین حالت
فقط از مسافه دور یک گل زد که نه اینکه 7,500 مخلص در ورزشگاه بلکه ده‌ها هزار دیگری نزد تلویزیون‌های خود نشسته نیز از جای برخاستند. سمیه پاس نوبتی و احسان پنجشنبه اما کم سخت‌تر و پاس داد و در این وضعیت دیگر احسان نمیتوانست که توپ را بگیرد. اینجا ضربه وطن هنون و پاس مسافه دور گل! تشریف بردن مخلصان با ورزشگاه ارزش این رو داشت. ارزش این رو داشت که همین گونه یک گل شده‌ای رو در این بازی آخرین مرحله انتخابی جام جهانی ببینند و همه کف میکوبند با خاطر وطن همون و فتا مخلصان کمترین منتخب پاکستان که امروز در ورزشگاه مرکزی شهر دوشنبه حضور دارد. تقریبا از مرکز میدان ضربه میزند وحدت حنانوف. بعد این گل دیگر در این بازی همه چیز معلوم بود که ما غلبه میکنیم و هم معلوم بود که این غلبه بجز از بس اراده بندی در ریتینگ عمومی دیگر چیزی نخواهد داد. البته در چنین بازی ها عوض‌شوی های زیادی به نظر می رسید که سرمربیان دسته ها نیز چنین کردند. اما این تغییرات ها اصولا برای به اصطلاح پروتکل بود. غیر تقدیر بازی الکی حل شده بود و البته منتخب ما باید در این بازی غلبه میکرد تا مخلصان مطمئن سازد که ما برای غالبیت های از این دیده بزرگتر در آینده قادریم. احسان پس نوبتی او بعد داخل جریمه و آخرین حمله منتخب تاجیکستان اینجا به نتیجه و پایان نرسد. و همینطور صدای اشتراکی مرکز موعود بنیادی فرد بلند شود. بازی بین منتخب‌های تاجیکستان و پاکستان در ورزشگاه مرکزی شهر دوشنبه با حساب 3-0 انجام یافت. چون انعنه فوتبال بازان به نزد تجمع مخلصان رفتند تا از ایشان برای دستگیری در این مرحله اظهار سپاس کنند و این مراسم کوچک پر از هیاهو خیلی صمیمی بود. Well, I think firstly, thank you to Pakistan fans for coming to see us. A special thank you to the Pakistan government, in particular the Air Force. سرول اظهار سپاس میگویم با مخلصان منتخب پاکستان که برای دستگیری ما با ورزشگاه آمدند. Look, I think when you consider all the problems we've had in this camp. اگر بازی امروزه را به نظر گیریم، فوتبال بازان در میدان خوب هنرنمایی کردند و منتخب تاجیکستان را با غلبه تبریک میگم. با دستگیری فدراسیون فوتبال پاکستان ما روز از روز رشد کرده ایستادیم. I think we are improving and we will get better. اول سلام علیکم به همه. یک بار دیگه عذر می‌خوایم از مخلصا که نتونستیم بر دیگر دو خط بیایم و از این به نگاه نکرده تشکر زیاد به همه شون که اومدن امروز ما رو دستگیری کرده ایستادن و
мо ва ситод мураббиён бачаҳо дар роҳи рост ҳастем, тайёриҳои хуб мебинем, натиҷаи хуб худохоҳ нишон метиҳем. мана дар ҳамин ҷо як афсонае бо номи орзу 26 ки ҳанӯз 10 сол қабл ба эҷодаш шурӯъ карда будем ба анҷом расид. албатта зиндагӣ бо ин анҷом намеёбад ва моро орзуҳои хеле ширине дар пешанд ва умедвор ҳастем ки албатта онҳо амалӣ хоҳанд шуд ва футболи мо якбори дигар аз худ ному бонги дигаре дар арсаи олам рӯшан хоҳад кард. дар ҳамин ҷо барномаи футболи тоҷик ба анҷом мерасад. хайр.